سلام، سروش هستم. اینجا بازیکده شیرازه. امروز بازی Return to Dark Tower رو میخوام بهتون معرفی کنم و اجزای بازی رو بهتون نشون بدم و بعداً توی یه ویدیو کاملتر آموزش کاملش رو براتون میذاریم. جزء بازی هایی هست که ترکیب بورد گیم و دیجیتال گیمه، یعنی اپلیکیشن بازی رو باید نصب کنید، از طریق بلوتوث با برج بازی در تماس هستید. هر یک ترنی که شما بازی کنید یک ترن هم برج بازی میکنه و افکت های خیلی جالبی داره، نور و صدا داره برج بازی و خودش هم به صورت مکانیکال باهاتون بازی میکنه، هم بهتون پیغام میده، براتون ایونت برگزار میکنه. قبل از اون میخوام در مورد سایت کیک استارتر یه معرفی و توضیحی براتون داشته باشم. شاید شنیده باشین که یک بازی کیک استارتری هست، نسخه کیک استارتری. کیک استارتر یک پلتفرم جهانی هست برای اختراع کننده ها، مخترعا و استارتاپرها و به این صورته که اگر ایده داشته باشن افراد و پول کافی برای عملی کردن ایدهشون نداشته باشن، براشون ایونت برگزار میکنه و یک تایمی بهشون میده که از سراسر دنیا مردم بتونن توی اون ایونت شرکت کنن و به صورت داوطلبانه به تولید اون محصول یا عملی کردن اون ایده کمک کنن و اون به ثمر بشینه. و به این صورت هست که بعضی از بازی ها رو میتونید توی سایت کیک استارتر ببینید، به عنوان داوطلب محصول رو پیش خرید کنید که کمک کنید به تولید اون محصول و بعدش هم میتونید زودتر از بقیه در واقع مردم دنیا و پلیرها اون بازی رو به دست بیارید و تجربهش کنید. و خب این آفر رو هم بهتون میده سایت کیک استارتر که بتونید با قیمت کمتر و زودتر بازی رو داشته باشید. این بازی که از اونهاست و سالهای قبل توی سایت کیک استارتر دیدیمش و اونجا ثبت نام کردیم و از طریق عزیزی که دسترسی داشتن این رو گرفتیم و بعد از مدتی به دستمون رسید. بریم که چیدمان و اجزای بازی Return to Dark Tower رو بهتون نشون بدم. این جعبه اصلی هست که خود جعبه هم ابعادش جالبه برای گیمرها. این جعبه بازی هست در این ابعاد. این دوتا جعبه که میبینید اکسپنشن های بازی هستن و این هم یک مینی اکسپنشن دیگه است که توکن ها رو با کیفیت بهتر و با جنس مناسب تر سرامیک صنعتی به بازی اضافه کرده. بریم برای دیدن چیدمان و اجزای جذاب بازی. خب همینجوری که دارم جعبه رو باز میکنم و اجزا رو میخوام بهتون نشون بدم، داستان جذاب بازی رو بهتون میگم. برجی هست به اسم دارک تاور که واقع شده در چهارراه 4 پادشاهی و اطرافش 4 پادشاهی قرار گرفته که قبایل آزکول ها اونجا زندگی میکردن و بعد از مدتی این برج توسط یک سری موجوداتی تسخیر شده و حالا بازیکن ها میخوان به کمک همدیگه با همکاری مشترک برگردن به برج و برای برگشتن به اونجا باید با دشمن ها مبارزه کنن، دشمن های از ضعیف تا قوی، لول های مختلف. این داشبورد های بازیکن ها هست که هر بازیکنی هر ناحیه رو که بگیره، شمال و جنوب و شرق و غرب، اینها رو هم مقابل خودش قرار میده. داشبورد هر بازیکن اطلاعات زیادی روش هست که براتون معرفی میکنم، ویژگی هایی که به بازیکن میده و کارهایی که میتونن انجام بدن توی نوبتشون هر بازیکن. صفحه بازی که به این شکل دایره‌ای هست، پشتش این خورشید رو میبینید و صفحه به صورت یک دایره کامل در میاد. جالب ترین قسمت بازی دارک تاوری که وسط قرار میگیره و به 4 ناحیه بازی در و پنجره داره، شمال و جنوب و شرق و غرب. حالا این رو بخوام رو به دوربین بذارم در جهت شمال ببینید، شمال
4 راه جنوب، شرق و غرب. این برج بازی 3 تا باتری 2100 میلی آمپر میخوره و از طریق بلوتوث و اپلیکیشن بازی با برج در تماس هستید. این کاراکترهایی که هر بازیکن کاراکتر خودش رو برمیداره و با توجه به رنگش، رنگ داشبوردش و شکل فیگورش این کاراکترها رو توی قسمت ارگ یا قلعه ناحیه خودش قرار میده. ساختمون هایی که توی قسمت های مختلف قرار میگیرن حالا به این شکل پناهگاه ها رو داریم، سانکچوری ها یا پناهگاه ها، عمارت هایی که به این شکل قرار میگیرن. این عمارت های مثلثی شکل یا بازارهای قسمت های مختلف مپ. ویلیج یا روستاها، دهکده هایی که توی قسمت های مختلف مپ وجود دارن. خب سیتادل، قلعه یا ارگ هایی که توی هر 4 ناحیه هستن. همه این ساختمون ها توی قسمت های مختلف قرار می گیرن. باز سانکچوری مربوط به هر ناحیه‌ای رو روی مپ قرار میدیم. بازار، و این هم سانکچوری. تمامشو گذاشتم. جمجمه هایی که نقش کلیدی توی ارتباط با برج دارن. پایان هر ترن بازیکن ها یک جمجمه باید توی برج انداخته بشه و ابتدای بازی هم توی هر ساختمونی 3 تا جمجمه قرار میگیره. اتفاقات مختلفی که توی بازی میفته ممکنه باعث بشه که ساختمون هاتون تخریب بشن و توی بازی فساد رخ میده. زمانی که هر بازیکنی 2 واحد فساد براش اتفاق بیفته، همه بازیکن ها بازی رو از دست میدن، بازی رو میبازن. کراپشن یا فسادی که توی بازی اتفاق میفته. اتفاقی که باعث میشه ساختمون ها نابود بشن این هست که 4مین جمجمه اگر وارد یه ساختمون بشه، اون ساختمون تخریب میشه و از بین میره. اپلیکیشن بازی رو بهتون نشون بدم و روش سینک کردنش رو با این برج بازی. فرید جان اپلیکیشن. خب چیز جالبی که وجود داره در مورد برج، متشکرم، نور و صدایی هست که داره، افکت های ویژه‌ای که داره. خب حالا من این رو نزدیک بردارم که میتونید ببینید. این رو داشته باشیم. مرحله به مرحله کارهایی که سناریوتون پیش میبره رو روی برج دارید، اتفاقات رو میبینید. اول بازی برج کالیبره میشه و
تمام طبقاتی که قابلیت چرخیدن دارن کالیبره میشن. خب بچه این مهر و موما رو به من میرسونین؟ کجاست؟ آره چرا اونجا؟ خب این قسمت ها مهر و موم هستن که من اینجا میذارم. بعد از اینکه این کالیبره شدنش انجام شد تمام این دریچه ها بسته میشن به این شکل. جهت سر جمجمه مشخص میکنه که به چه صورت درها رو باید قرار بدیم. تمام درها بسته میشن. در جریان بازی اگر از برج فرمانی به ما برسه مبنی بر اینکه هر کدوم از این مهر و موم ها رو بشکنیم، اون موقع میتونیم مهر و موم رو برداریم و دستور رفع پلم رو میده بهمون. فعلا پلم هستن، مهر و موم روشون میخوره. هیولاهای مختلف در جریان بازی باز طبق دستور برج به بازی اضافه میشن، توی قسمت‌های مختلف نقشه قرار میگیرن. باید با اونها مبارزه کنیم، اونها رو شکست بدیم تا برسیم به دشمن اصلی که توی خود برج هست و مرحله آخر باید با اون مبارزه کنیم. حالا این قسمت ادامه رو میزنیم. دو حالت میشه بازی کرد، حالت همکاری مشترک یا کوپراتیو یا کامپتیتیو که میشه حالت رقابتی، که پیشنهاد خود طراح بازی این هست که برای بازی‌های اول حتما از حالت همکاری مشترک یا کوپراتیو استفاده کنیم. ادامه میدیم. 4 لول سختی وجود داره که تصمیم میگیریم با لول چند بازی کنیم. باز هم پیشنهاد شده که بازی‌های اول حتما از لول 1 استفاده کنیم. و خب اینجا در واقع همراهانمون رو انتخاب میکنیم و دشمنها رو انتخاب میکنیم. حالا این الان داره میگه که در واقع recover Ascol treasures اینجا باید انتخاب کنیم. از بین اینها باید چند تا رو انتخاب کنیم، همشون صدا و گرافیک جذابی دارن. خب مرحله بعد میگه که باید دشمن‌های لول 2 انتخاب کنیم. از بین اینها لول 2، 3 و 4 رو باید انتخاب کنیم که اینها همشون باز گرافیک و صدا دارن. انتخاب میکنیم. بعد از لول 3 انتخاب میکنیم. از لول 4 هم همینطور. خب مرحله بعد دیگه ستاپ داره کامل میشه. همه چیزهایی که انتخاب کردیم رو داره بهمون نشون میده و با زدن دکمه استارت گیم دیگه برج الان آماده است که دستورات رو ما بده و بازی رو برامون ران میکنه. هر مرحله میگه که چه چیزهایی باید به مپ اضافه بشه، کدوم ناحیه باید اون مانستر رو قرار بدیم. به همین ترتیب جریان بازی کاملا تحت کنترل اپلیکیشن هست و این قسمت ارتباطی هست که بین
بورد گیم و دیجیتال گیمش هست و واقعا عجیبه که اتفاقات رو میتونید اینجا داشته باشید و روی مپ بازی هم میتونید این اتفاقات رو ببینید. مانسترها وارد میشن و این اکسپنشن تمام مانسترها رو وارد بازی میکنه به صورت فیگور در اومدن. این هم جزء جذابیت‌های بازی هست. فیگورهایی که سه‌بعدی هستن و وارد بازی میشن. دشمن‌های مرحله 2، 3 و 4 اینها دشمن‌های کوچکتر هستن. و دشمن‌های قوی‌تر لول 3 و 4 رو اینجا می‌بینیم و کوئست هایی که توی بازی اتفاق میفته. هر مأموریتی که توسط برج برای ما تعیین میشه با این مجسمه های کوئست توی ناحیه‌های مختلف قرار میگیرن. مأموریت هایی که اگر انجامشون ندیم اتفاقات بدی برامون میفته و اگه انجام بدیم میتونیم به پیروزی بازی امیدوارتر باشیم. و رودخونه آتشین که حالا جزء ایونت ها هست، اگر جزء اتفاقاتی هست که اگر ایونت ها رو انجام ندیم این اتفاقات بعد ممکنه برامون بیفته. یک تاس چانه زنی داریم که بازیکن ها علاوه بر قابلیت داشبوردشون از این قسمت تاس میتونن استفاده کنن و یه مدل انگار چونه زنی با دشمن ها داشته باشن برای انجام دادن کار بیشتر و قدرت گرفتن. ولی خب ممکنه باعث بشه که این ریسک باعث بشه که حتی توی نوبتمون کار کمتری هم انجام بدیم. روی داشبورد ها هم یه توضیحی بدم و این قسمت هر بازیکن یک بنری رو داره. بنر بازیکن ها یک قابلیتیه که با همدیگه فرق میکنه و هر کسی قابلیت ویژه خودش رو داره و این میشه کار آغازین هر بازیکن. یک کار میانی همه بازیکن ها انجام میدن که میتونن از بین اینها انتخاب کنن کدوم کار رو انجام بدن. راه رفتن رو دارن همه. اینکه کدوم کار رو اول انجام بدن دست خود بازیکن. حتی میتونن به صورت ترکیبی بین راه رفتن و اقدام انجام دادن تصمیم بگیرن که کدوم رو انجام بدن و اول کدوم ترتیبش دست خودشون هست و این هم به همین ترتیب از همه این اقدامات به صورت ترکیبی بازیکن ها میتونن استفاده کنن. و در پایان هر ترن اون مرحله هست که باید یک جمجمه رو توی برج بازی بندازن و اون لحظه‌ای هست که حالا برج پیغام میده. فیزیکال ممکنه جمجمه پرت کنه توی شهرها و اتفاقات مختلفی که رقم میخوره. این قسمتی هست که فضائل هر کاراکتری رو نشون میده و از این فضیلت ها اول بازی چند تاش باز هست و چند تای دیگه هم به بازی اضافه میشه که اینها بسته هستن و بازیکن میتونه با هزینه کردن روح در واقع بتونه از این فضائل باز کنه برای خودش و فضائل بیشتری رو در جریان بازی داشته باشه. چیزهای دیگه‌ای که توی بازی هستن این سربازها هستن و روح، توکن های مربوط به سرباز که بازیکن ها باید ارتش تشکیل بدن، سربازگیری کنن، سربازها رو روی مپ جاهای درستش قرار بدن و اول بازی هر کسی یک تعدادی سرباز داره ولی باید سعی کنن در جریان بازی سربازها رو بیشتر کنن. اسپریت یا روحی که حالا اسپرایت یا روحی که بازیکن ها برای اقدامات مختلف نیاز دارن از اینها داشته باشن، هزینه کنن و بتونن کارهای مختلف رو انجام بدن. در نهایت اگر توی 6 فصل بازی بازیکن ها بتونن دشمن های لول 2، 3 و 4 رو شکست بدن و به اون دشمن اصلی برسن، اون رو هم شکست بدن، میتونن برنده بازی باشن. یه اتفاق جالبی که توی بازی میفته زمانی که قرار هست با دشمن اصلی مبارزه کنن، بازیکن های مختلف میتونن بهش حمله کنن، بهش ضربه بزنن، ضعیفترش کنن
از فضائلشون استفاده کنن برای ضعیف‌تر کردن دشمن و در جریان بازی از ابزارها کمک میگیرن، از گنج‌هایی که به دست میارن که آیتم‌ها و اجزای بازی زیاد هست. من اگه بخوام الان توضیح بدم ویدیو خیلی طولانی میشه. توی یک ویدیو دیگه قرار هست آموزش کاملش رو براتون بذارم و توی اون مو به مو حرکت‌ها و آیتم‌ها رو بهتون معرفی میکنم و نشون خواهم داد. و این اکسپنشن آخر رو هم بهتون نشون بدم. این اکسپنشنی هست که اگر حرفه‌ای شدید توی بازی و خواستید بازی رو برای خودتون چالش برانگیزتر بکنید، میتونید از اینها استفاده کنید و توی قسمت مفاسد اتفاقات سخت‌تر و عجیب‌تری براتون میفته و بازیتون رو سخت‌تر میکنه. به جای این جمجمه‌های سفید رنگ، جمجمه‌های رنگی توی بازیتون هست و بازیتون رو سخت‌تر میکنه. خب یکی دیگه از شرایط باخت برای حالت همکاری مشترک این هست که بازیکن‌ها پایان ترنشون نتونن یه دونه جمجمه رو بندازن توی برج و این هم باعث باخت همه بازیکن‌ها میشه. اما اگر تو حالت رقابتی بخواید بازی کنین که هر بازیکنی جدا داره برای خودش بازی میکنه و توی اون وضعیت هم باید با بازیکن‌های دیگه بجنگین، هم باید با دشمن‌های روی مپ بجنگین و بازیتون بسیار سخت‌تر میشه. این اکسپنشن 2 تا کاراکتر به بازی اضافه میکنه که میتونین ترکیبی از این کاراکترها و کاراکترهای اصلی هم استفاده کنین و یک سری جمجمه‌های رنگی که باعث اتفاقات عجیب و غریبتر و واکنش‌های عجیبتر از سمت هیولای توی برج میشه. جمجمه‌های رنگی که واقعا هم رنگ‌های جذابی دارن. به جای اون جمجمه‌های سفید ممکنه از اینها توی برج بندازید و تأثیرات اینها متفاوت هست و زمانی که از برج بیرون میان هم تأثیرات متفاوتی دارن. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر بتونیم حتما ویدیوی آموزش کاملش رو براتون توی کانال قرار میدیم که بتونید کاملتر بازی رو یاد بگیرید. این بازی هست که ایونتش هم توی بازیکده شیراز برگزار میشه. میتونید شرکت کنید و بازی رو تجربه کنید و ازش لذت ببرید. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.